امروز ادامه مبحث کرتنوال ها رو داریم و در انتها کاملا با مولیون ها، گریدز ها و بوردر ها آشنا میشیم. سلام، من الهام کیانی هستم. به کانال الهام آرکن لایف بسیار خوش آمدید. در جلسه گذشته با انواع کرتنوال آشنا شدیم و یک سری تنظیمات اساسی رو با هم یاد گرفتیم. در این جلسه قراره به طور کامل با طرز کار گریدز ها، مولیون ها و پنل ها آشنا بشیم. اگر تا به این لحظه کانال یوتیوب الهام آرکن لایف رو سابسکرایب نکردی، همین الان لطفا سابسکرایب کن، دکمه نوتیفیکیشن رو فعال کن که آموزش ها به صورت روزانه آپلود میشه. خب بدون معطلی let's jump into Revit. خب دوستان، دوباره میریم کرتنوالمون رو انتخاب میکنیم، میریم وارد ادیت تایپمون میشیم. در قسمت کانستراکشن یه گزینه‌ای داریم به اسم جون کاندیشن که حالتهای متفاوتی داره. اجازه بدید من یه ذره این رو بزرگتر کنم، نوای واضحتری ازش داشته باشیم و دوباره وارد ادیت تایپ بشیم. در قسمت جون کاندیشن وقتی رو ورتیکال گرید کانتینیوس هستیم میبینید که مولیون های عمودی تمام مولیون های افقی رو قطع میکنه و همچنین بوردر افقی هم قطع میکنه. میریم رو حالت بعدی هوریزونتال گرید کانتینیوس میذاریم. اپلای که کنیم میبینیم که مولیون های افقی این دفعه مولیون های عمودی رو قطع میکنه و حتی بوردر هم قطع میکنه. بریم حالت بعدی. این دوتا حالت به نظر من بهترین حالته، چون در حالت اجرایی بهتره که بوردر یعنی قاب کرتنوالمون به صورت کامل باشه و به صورت کانتینوس باشه. اولی میذاریم رو بوردر اند ورتیکال گریز کانتینوس اپلای میکنیم. همونطور که میبینید بوردرمون کامل کانتینوس شد و تمام مولیون های عمودیمون هم به صورت کانتینوس و یک پارچه وجود دارن و بوردرهای افقیمون یعنی مولیون های افقیمون همه منقطع هستن. و حالت آخر بوردر هوریزونتال گریز کانتینوس یعنی اینکه بوردرمون حالت کانتینوس باقی میمونه به صورت یک پارچه، فقط اینکه مولیون های افقی تمام مولیون های عمودی رو قطع میکنن و مولیون های عمودی به صورت منقطع قرار میگیرن و بوردرمون هم به صورت یک پارچه هست. حواستون باشه کلا در حالت اجرایی این دوتا مدل رو بیشتر استفاده میشه، مگر اینکه حالت خاصی باشه یا نظر مهندس سازه چیز دیگه ای باشه که بخواین تغییر بدید و بخواین بوردر رو به صورت کانتینوس نداشته باشید. مورد دیگه ای که من میخوام در ادیت تایپ بهش اشاره کنم قسمت ورتیکال مولیون و هوریزونتال مولیونه که از 3 قسمت تشکیل شده: اینتریور تایپ، بوردر 1 و بوردر 2 که اینتریور تایپ نشان دهنده پروفیل تمام مولیون های عمودی مونه. بوردر 1 و 2 نشان دهنده مولیون های قابمونه، یعنی بوردرمونه، مولیون های عمودی قابمونه. و در هوریزونتال مولیونز اینتریور تایپش نشان دهنده پروفیل تمام مولیون های افقیه و بوردر 1 و 2 نشان دهنده بالا و پایین قابمونه که ما این 4 تا رو معمولاً یک جور در نظر میگیریم، یعنی بوردرامون باید به یه حالت باشن، درسته؟ پس میایم همشون رو یه حالت یه ذره ضخیم‌تر در نظر میگیریم که بیشتر خودشو متفاوت نشون بده. و این رو هم رو حالت 50 ردیوس میذاریم. این هم همینطور اپلای میکنیم. گوشه های مولیون ها در انتهای کرتنوال به هم وصل نمیشن، به صورت میگیم اوکی بذار باشه ببینیم چه شکلی هم. اوکی میبینید این به خاطر حالتیه که انتخاب کردیم. ما میتونیم حالتهای دیگه هم انتخاب میکنیم، دوباره حالتش رو عوض میکنیم. این بوردرامون رو میذاریم روی سیرکلر مولیون، این هم میذاریم روی سیرکلر مولیون،
این هم همچنین و این هم همچنین. بیایم مولیان های عمودی و افقیمون رو یه ذره کوچیک‌تر کنیم که نمای بهتری بده. اپلای. اوکی. خب ما الان یه نمای کامل و خوب است. یک کرتن وال داریم. دوستان بریم سراغ پنل ها. ببینید وقتی که روی کرتن والتون قرار دارید با دکمه تب بزنید میتونید روی اعضای کرتن وال حرکت کنید. ببینید نمیدونم چقدر مشخصه. ببینید دونه دونه داره، هر کدوم به صورت جدا انتخاب میکنه. ما الان با پنل کار داریم. وقتی میریم روش میگه که prevent or allow change of element position، یعنی اینکه اجازه تغییر دادن یا ندادن element رو به ما نمیده. برای اینکه این اجازه رو داشته باشیم باید آنپینش کنیم. UP رو تایپ میکنیم، شورتکات آنپین، یا اینکه عددی که انتخاب کردیم میریم این بالا. یه پنل دیگر انتخاب کنم، میریم این بالا آنپین رو میزنیم. خب بریم سراغ پنل خودمون، پنلی که آنپینش کردیم. بچه‌ها ببینید یه پنل دیگه انتخاب کنم. وقتی پنلی آنپین نیست و به صورت پین وجود داره اصلا قابل تغییر نیست، یعنی نمیتونیم خود پنل رو تغییر بدیم. ادیت تایپش قابل دسترسی هست ولی پنل رو نمیتونیم تغییر بدیم. ما میخوایم با پنل کار کنیم، پس میریم دوباره این پنل رو انتخاب میکنیم که آنپین کردیم و وارد پراپرتیزش میشیم که از اینجا میبینید که به صورت پیش‌فرض گلیز داره و سالید. وقتی گلیزده یعنی حالت شیشه‌ایه که همین الانه، وقتی سالیده یعنی به همون ضخامت شیشه به همون متریال میده. بریم پنل دیگر رو انتخاب کنیم. این دو تا که آنپینش میکنیم UP، وارد پراپرتیزش میشیم، میریم یه دیوار بنایی بهش بدیم. خب همونطور که میبینید ما هر دیواری که بخوایم و هر شیشه‌ای که بخوایم میتونیم به پنلمون بدیم و حتی میتونیم بریم پنل رو انتخاب کنیم. بذارین روی حالت ریالستیک بذارمش. خب میریم پنل رو انتخاب میکنیم با دکمه تب، آنپینش میکنیم UP، میریم داخل پراپرتیزش و از اینجا ما بهش میگیم که ایمتی باش، یعنی خالی خالی باش. میبینید الان فکر کنم نور اجازه میده که قشنگ دیده بشه که تفاوت رنگ شیشه. این دیوار آلومینیومیه که گذاشتیم، دیوار فولادی که گذاشتیم، این دیوار بنایی مونه که خودش اومده به صورت سالید گذاشته. البته شما هر دیوار بنایی میتونید اینجا بذارید و این هم پنلیه که ما توش رو خالی گذاشتیم. دوستان بیاین این پنل رو انتخاب کنیم، وارد ادیت تایپش بشیم، یه دوپلیکیت میگیریم، اوکی میکنیم. وقتی رو ادیت بزنیم هر تغییری که لازم باشه ما میتونیم به این دیوارمون بدیم. اینجا ما یه ورق فولادی داریم که میتونیم اینو ضخامتش رو تغییر بدیم و هر ضخامتی که میخوایم بذاریم. اینجا اگه توجه کنید در دیفالت رپینگ دو تا گزینه داریم، at insert at end. اینه که اوکی کنیم بیایم بیرون. در اینجام داریم wrapping at insert، wrapping at end. حالا اینها مفهومش چیه؟ در حالت wrapping at insert میخواد به همون بگه که وقتی که
دیوار با پنجره یا دری قطع میشه، قسمت داخلی دیوار از جنس اکستریر باشه یا از جنس اینتریر یا کلش همه رو مالکشی انجام شه و پنجره گذاشته بشه. ببینین میتونیم هم رو حالت اکستریر بذاری، هم اینتریر، هم بوست. بریم روی دیوار اینا من بهتون نشون بدم. ببینین بر تبع آرکیتکچر میشیم، وال رو میزنیم، یه وال اکستریر که خودمون کشیدیم انتخاب میکنیم، دیوار کوتاه ترسیم میکنم. بچه هنوز آموزش در پنجره رو نداشتیم، به زودی شده داریم. یه پنجره اینجا من میذارم براتون. خب حالا میریم رو تنظیمات دیوار. دیوار رو انتخاب میکنیم، ادیت میکنیم. اینجا الان دونت رپه، یعنی هیچی، نه حالت اکستریر داشته باشه نه حالت اینتریر. میذاریم رو حالت اکستریر، اپلای میکنیم، اوکی میکنیم، میریم رو حالت 3D. پنجره رو انتخاب میکنیم و هاید المنت رو میزنیم. یعنی اینکه لایه خارجی به سمت داخل بریدگی و به خاطر پنجره و در وارد بشه، یعنی یه لایه دیوار خارجی داشته باشه. حالا اگر بذاریم رو اینتریر چجوری میشه؟ ببینید یه لایه از لایه رنگمون به سمت داخل میاد و بعد پنجره نصب میشه. و اگر روی حالت بوست بذاریم و اپلای کنیم، هر دوتاش رو داریم، هر دوتاش به صورت ادامه دار در قسمت هایی که برای پنجره یا در قطع میشه، هم اینتریر لیر داریم هم اکستریر لیر. مورد بعدی که میخوام بهش اشاره کنم، باز وارد دیوار میشیم، دیوار رو انتخاب میکنیم، ادیت تایپش میشیم، رپینگ ات اند که قبلا هم این رو داشتیم. ببینید اگر بذاریم رو حالت اکستریر، از هر جایی که قطع میشه دیوار، چه پایین چه بالا چه اطراف، روی حالت، بذارین ریست تمپرری بزنم، روی حالت، ببینید لایه خارجیه. و اگر من همین رو انتخاب کنم و ادیت رو بزنم و رپینگ ات اند رو بذارم روی اینتریر، اپلای کنم، اوکی کنم، میبینید که از هر طرفی که دیوار قطع میشه و تموم میشه روی حالت لیر اینتریر هستش. میبینید؟ ولی این ربطی به اون برش خوردن دیوار نداره، یعنی وقتی برش روی دیوار میخوره اون قضیهش جداست. اون میشه چی؟ حالت اینسرتشه، رپینگ ات اینسرت، رپینگ ات اند، یعنی هر جا که دیوار قطع شد، چه از ارتفاع چه از ارزش، این ما یه پوشانندگی خاصی داشته باشیم. اوکی، البته ما این دیوار دیگه کاری نداریم. خب پنل خودمون رو انتخاب کنیم، کلید تب روی کیبورد، وارد ادیت تایپش بشیم. همینطور که میبینید مثل حالت دیوار، اول اینکه ما میتونیم استراکچر دیوار رو تغییر بدیم. ادیت اول باید دوپلیکیت بگیریم، یه اسمی بهش بدیم، بعد بریم داخل ادیت تایپ و اینجا اگر بچه ها بخوایم متریال رو عوض کنید میتونید عوض کنید، واردش میشیم. اگر بخواید از اینجا متریال رو عوض کنید حتما دوپلیکیت بگیرید که متریال اصلی تغییر نکنه و بعد رنگ و حالت و ایناشو عوض کنید. و هم میتونید ضخامتش رو تغییر بدید. اوکی میکنیم و اینجا رپینگ ات اینسرت رو میذاریم روی اکستریر که نمای بیشتر بده، نمای قشنگتری بهمون بده، یا اینکه میذاریم رو بوس، یعنی از هر دو طرف همون نما رو داشته باشیم و اندش هم رو همون نان باشه. اپلای، اوکی. خب به پایان این جلسه از جلسه آموزشی کرتنبال ها رسیدیم. در این جلسه یاد گرفتیم که به صورت بیسیک یکم پیشرفته تر بتونیم کرتنبال رو رسم کنیم
و با طرز کار مولیان ها، بوردرها، گریدز ها آشنا شدیم و یاد گرفتیم که چجوری میتونیم پنل ها رو تغییر بدیم. دوستان، مبحث کرتنوال بسیار گسترده است، پس سعی کنین روی این 2 جلسه حسابی تمرین کنین، روش تسلط داشته باشید تا در مباحث پیشرفته تا دچار مشکل نشیم. اگر از آموزش امروز لذت بردید و براتون مفید بود، لطفاً لایک کنید، با لایک هاتون به من انرژی بدید. همچنین برای دوستای حوزه معماری و ساخت و ساز حتما شیر کنین، با این کار خیلی به من کمک میکنین و یادتون نره که منو سابسکرایب کنین. ممنون که تا این لحظه همراه من بودید. دوستتون دارم. خدا نگهدار.